من 2 سال با این معتادا ارتباط تنگاتنگ داشتم. نزدیک 50 نفرشون با خانواده هاشون تو خونمون می آمدن. جلسه باز و بسته داشتن. یکی از روزها چند تا مهمان داشتم، دمپایه های خوبی داشتن. از اتاق در آمدن که دمپایه هاشون نیست، در خونه ما بازه. شرمنده مهمان ها شدم. بعد از مدتی یکی از همین معتادای همسایه تو کلاس شرکت میکرد. یه روز منو گرفت برد گوشه ای، گفت شیخ میخوام یه چیزی بگم. شرمنده هستم. گفتم بگو عزیزم. گفت من 5 تا دمپایی رو از اینجا من بردم. پیش مهمانات شرمنده شدی نه؟ ولی من دزد نیستم، من مریض بودم، دوا میخواستم، پول دارو نداشتم. تریاک مثل عقربی تو بدنم بود، مثل مار افعی بود که منو مثل خوره میخورد. من یه 5000 تومان میخواستم که دوا دارو بخرم، من دزد نیستم. حالا دنبالش بشنوی. میگه اگه تو صبر کنی خدا منو سالم بکنه، پاک بشم، خوب بشم، کار میکنم، اگه پول در آوردم پول دمپایی رو برمیگردونم. دنبالش خیلی تکان دهنده است. گفت اگر که نتونستم دیگه توانمند بشم و سالم بشم، حلالم میکنی. یکی دیگه دروازه‌بان تیم ملی، تیم نوجوانان یا جوانان کشور انتخاب شد. دختری رو میخواست، بهش ندادن، سر به اعتیاد و شراب و سیگار آورد، معتاد شد. دختری میخواست زن بگیره، ندادن بهش، به اون ندادن، اون معتاد شد، سل گرفت، مرد. رفتن به یک معتاد و دزد دیگه دادن. اینم میآمد تو کلاس قرآن شرکت میکرد. قبل از اینکه بیاد تو کلاس همیشه قرض برق خونش دستش بود. شیخ 2000 تومان نداری برقم قطع میکنن، تو دیگه چی داری که برقت قطع بکنن؟ برای دوا میخواست. بعضی موقع میدادنش، بعضی موقع دیگه از بس که میگفت مسیرم عوض میکردم یا کمی نهیبشم میکردم. خدا رحمتشون بکنه، مردن. تا اینکه من رفتم مسافرت، بعد از مدتی آمد تو کلاس قرآن، حالش خوب شده بود، رنگ و روش روشن شده بود. یه روز تو کوچه منو دید، گفت شیخ یه کاری دارم، یه چیزی لازم دارم. حالا بعد از اینکه چند جلسه تو کلاس قرآن آمده بود، گفتم تو الان جان بخوام من بهت میدم. تو که کلاس قرآن میای، حالا ترک کردی، خوب شدی، چهرت روشن شده. گفت ولی میدی بهمون چیزه که دلم میخواد بهم میدی. شما به نظرتون چی میخواست؟ این دفعه دیگه قبض برق نداشت، پولم نداشت، بحث پول نداشت. نگاهی تو چشمم کرد، گفت التماس دعای خیر دارم. التماس دعای خیر دارم. معتادم، انسان برادر من و توست. انسان‌های دلپاکی بودن، ظریفی بودن، فریب خوردن. ما به جوانامون نپرداختیم. فکر می‌کردیم بریم مسجد و بریم خونه و بریم روی منبر و بیام خونه و بریم مدرسه دینی و کافیه. صیغه دخترها و پسرها عقدشون بخونیم، دعوت ایمان رو بکنن. مشکل زمینی باشه، مشکل طلاقی باشه، حل بکنیم کافیه. غافل از این که جوانای ما به ما نیاز دارن، اصلا به سلام کردن ما نیاز دارن. دستشون بگیریم نیاز دارن، دستشون بگیریم خدا قوت.